روایتی که واقعا عجیبه و واضح روشنه که دست یهود در کار برای جعل این روایت و آوردن این روایت در صحیح بخاری 4417 صفحه 591 حدیث 2916 روایت از عایشه است. ان عایشه قالت توفی رسول الله و درعه مرهونة عند یهودی ب30 صاعا من شعیر. روایت کوتاهه ولی پیام زیاده تو این روایت. میگه پیغمبر وقتی از دنیا رفت سپر اون حضرت دست یک یهودی رهن بود. سپرشو داده بود به یک یهودی در برابر چی؟ 30 صاع جو از یهودی قرض گرفته بود. رو هم دیگه حدوداً بگیم 90 کیلو جو از یک یهودی گرفته، در برابرش سپر خودش رو قرض گذاشته، رهن گذاشته، امانت گذاشته که هر وقت جو رو پس داد بگیره. تا لحظه مرگش به یک یهودی مدیون بود. این نشانه که این روایت جعلیه. بخاری این روایت آورده فقط به خاطر دشمنی با پیغمبر. دیگه انگیزه دیگه ای داشته غیر از این. اومده با شخصیت پیغمبر، با آبروی پیغمبر بازی کرده که پیغمبر تا آخر عمرش محتاج یک یهودی بوده. سپر خودش رو که چیز جنگی هست رو در اختیار یک یهودی قرار داده تا آخر عمرش. وقتی یهودی در مدینه نیست، سالبه به انتفاع این موضوع هست. به قول معروف اصلا خر اینها از کرگی دم نداشت. اصلا یهودی این نیست که پیغمبر بخواد از او قرض بگیره. انصار کجا بودن؟ سرمایه‌دارای قریش کجا بودن؟ عثمان کجا بود؟ عثمانی که میگه اون همه سرمایه داشت. خب میدونیم که خیلی‌هاش بعد از خلافت همش به دست اومده، همش مال مردم بود. یه عده‌ای از صحابه شاگرد یهود بودن. پیش کعب‌العباد درس می‌خوندن. همین ابو هریره، همین انس بن مالک، خیلی دیگه‌شون اینها شاگرد یهودی ها بودن. انگیزه اینها از این بود که شخصیت پیغمبر رو تحقیر بکنن، بگن یک فرد نیازمند بود، فقیر بود، بیچاره بود. میخواست به مسلمان ها بگه این یهودی که روایت جعل کرده، مسلمان ها پیامبرتون تا لحظه مرگ بدهکار ما بود. پیامبرتون نیازمند یهودی ها بود، چه برسه به شما. خب این روایت حیثیت پیغمبر رو خدشه‌دار میکنه. یهودی که دشمنی داشت با پیغمبر اینجوری از پیغمبر انتقام گرفت توسط خود مسلمان ها، به دست خود مسلمان ها. در صحیح ترین کتاب های اهل سنت بنی امیه دشمن پیغمبر بود، یهود دشمن پیغمبر بود. اینا در زمانی که پیغمبر بود رو در برابر پیغمبر حرفی برای گفتن نداشتن. بعد از پیغمبر اینجوری از پیغمبر انتقام گرفتن با جعل روایات، با تهمت زدن به پیغمبر، خدشه‌دار کردن چهره منور و پاک پیغمبر بزرگوار اسلام.